یه خاطره تلخ. حدوداً 1-2 سال پیش دوستی به من تماس گرفت، گفت شیخ 1 جلد قرآن میخوام. گفتم 10 جلد برات میفرستم. قرآن میخوای؟ سعادتی است برای من که قرآن هدیه بکنم برای شما و ببرید تو خونه. من رفتم قرآن چاپخانه مدینه که دقیق ترین تو اعراب گذاری است و علمای بزرگ جهان اسلام، تنها دانشکده مستقل قرآن در دنیا و جهان اسلام، کلیت القرآن الکریم در دانشگاه مدینه است. یک دانشکده مستقل قرآنی است. 1 جلد قرآن گرفتم براش فرستادم. جوانا خوب گوش بدن. وقتی فرستادم اون برای یه دوست دیگه میخواد. وقتی فرستادم قرآن برگردوندن. خوب دقت بکنن جوانا. قرآن برگشت خورد، مثل چیکی که اعتبار نداره برگشت میخوره. قرآن برگشت خورد پیش خودم. سوال کردم مگه قرآن مورد پسندش نبود؟ گفت که شیخ اون دوستم پزشکه، گفته به شیخ بگو یه قرآن قشنگ برام بفرست. خوب دقت بکنید. قرآن قشنگتر برام بفرست. این قشنگ نیست. یه لحظه فکر کردم من دقیق ترین قرآن براش فرستادم. چاپ پاکستان نفرستادم که غلط املایی داشته باشه، با برگه های کاهی نوشته شده باشه. گفت برام قرآن قشنگتر بفرست. گفتم منظورش چیه؟ من نمیفهمم قرآن قشنگ چیه. اگر محتواست که کلام رب العالمین همش قشنگه. بعد متوجه شدم که منظور از قرآن قشنگ اینه که جلدش نقش و نگار داشته باشه، یه غلاف قشنگی داشته باشه و با آب طلا نوشته شده باشه. بعد سوال کردم قرآن قشنگ برای چی میخواد؟ گفت که 1 هفته بعد عقدشه. خوب دقت بکنید. خدا بکنه سر شما در نیاد. خدا بکنه جوانایی که اینجا هستن عروسشون نگه قرآن قشنگ میخوام، این قرآن بر بگردون. گفت قرآن قشنگ میخواد که توی بشقابی بذاره تو سفره عقدش، در کنار شمدون و گلدون و کیک 7 طبقه. عروس خانمش هم چه آستین کوتاه پوشیده، یقه باز، آرایش کرده، ارکستر هم داره میزنه، هم سکران و مست، فیلم بردارم رو همسرش، میخوان صیغه عقد بخونن. یه قرآن قشنگ اینجا باشه. قرآن داره مصادره میشه. قرآن قشنگ میخواد. تو سفره 7 سین هم قرآن گذاشته میشه. موسیقی هم در کنارشه، رقص هم در کنارشه. چند مدت پیش تو خیابان یه نفر دیدم که دست راستش یک تسبیح بود، تسبیح بلندی، میگفت سبحان الله سبحان الله. حرکت لبش هم میدیدم. متوجه شدم تو دست چپش هم یه نخ سیگاره. بعضی موقع میگه سبحان الله، بعضی موقع یه پوک هم میزنه. متاسفانه تو خیابون، تو همین مسیری که می آمدم، تو همین لارستان رسیدم به جای یه دکه‌ای بود با خیلی خط عربی عریض نوشته بود اللهم صل علی محمد و آل محمد. بعد پشت ویترین از پایین تا بالا انواع سیگارها صف کشیده اللهم صل علی محمد و آل محمد. تناقض تو رفتارها. قرآن قشنگ، تسبیح برای جست گرفتن، برای بازی کردن. یعنی هم میخواد تسبیح داشته باشه، هم میخواد، اینم نمیشه ده کنار گذاشت.
نفس بر می زنم قلیون دهد دود، که تنباکو ندارد مایه و سود. کسان گویند که تنباکو طبیب کس نباشد آتش و دود. بعضی از عزیزان مشروب میخورن، سیگار هم میکشن، وقتی میخوان بیان نزدیک آدامس میخورن، این بود به همون خوش بشه، میخوان سلام علیک بکنیم، بوی دهنت فقط خوش بشه، نمیخوای یک پارچه معطر بشید، درونت بیرونت گلاب بشید، معطر و خوشبو بشید.